سلام به شما دوست عزیز که میخواین برای بخش پرودوکسیون اکریت امتحان TCF یا TF یا DALF آماده بشین. تو این سری ویدیوها من به شما کمک میکنم که بتونید یه ایده بگیرین که چجوری بتونید این به اصطلاح رایتینگ رو بنویسین. پس تا آخر این سری ویدیوها با من باشین تا من به شما کمک بکنم تا تو این زمینه موفق بشین. خب موضوعی که برای این ویدیو آماده کردم اینه و بفرمایید که نمونه سوال اینه: Les élèves perturbateurs ont une influence négative sur les autres. یعنی بچه هایی که یا دانش آموزایی که یه خورده مشکل دارن تاثیر منفی روی بقیه دانش آموزا میذارن. Les élèves bruyants یعنی دانش آموزایی که خیلی سر صدا میکنن. désobéissants و خیلی به اصطلاح متمرد هستن، حرف گوش نمیدن. doivent être regroupés باید توی گروه های سوا قرار بگیرن. enseigner séparément و به صورت جداگانه بهشون آموزش داده بشه، با بچه های دیگه قاطی نشن. خب نظرتون راجع به این چیه؟ راجع به این ما میخوایم یه متن بنویسیم. به این صورت شروع کردیم: il ne fait aucun doute. il ne fait aucun doute یعنی شکی نیست که certains élèves بعضی دانش آموزان des écoles se comportent یعنی رفتار میکنن. se comportent mal یعنی رفتار مناسبی ندارن. et que leur comportement و اینکه رفتارشون cause de difficultés aux autres باعث مشکل برای بقیه میشه. حالا به چه صورت باعث مشکل میشه؟ سوا، دو تا سوا آوردیم، چه به صورت این چه به صورت اون. چجوری می‌نویسیم؟ میگیم سوا parce qu'il a un effet négatif sur le groupe، یا از این طریق که یه تأثیر منفی روی گروه بچه ها داره، یا اینکه سوا parce que les élèves ordinaires، یا اینکه دانش آموزای معمولی و عادی ont du mal à étudier avec eux، یعنی اینکه وقتی که میخوان با اونا درس بخونن مشکل پیدا میکنن. Une solution consiste à retirer ces élèves et à les enseigner par eux-mêmes. یه راه حل اینه که یعنی تشکیل شده از این که اینا رو بکشیم کنار، این دانش آموزا رو بیاریم بیرون و به اونا آموزش بدیم par eux-mêmes، یعنی با خودشون بهشون آموزش بدیم به صورت جداگانه. cependant یعنی با این حال یا اما si nous les faisons simplement retirer après un ou deux avertissements، یعنی اگر ما اونا رو جدا بکنیم après بعد از یک یا دو تا avertissement، دو تا هشدار بهشون بدیم، nous limitons یعنی ما محدود میکنیم leur possibilité d'éducation، فرصت های آموزشیشون رو محدود میکنیم. car یا parce que il semble que یعنی به نظر میرسه که qu'une école qui accueille des élèves difficiles، مدرسه ای که میپذیره بچه های سخت رو est une sorte de prison، یعنی نوع زندانه. quel que soit le nom que vous lui donnez، quel que soit le nom یعنی هر اسم دلتون خواست بهش بدین، حالا هرچی، در واقع یه نوع زندانه. lui donner les personnes qui y vont و افرادی که به اونجا میرن، اینجا ای ضمیر برمیگرده به اونجا یعنی به اون مدرسه. راجع به ضمیر ای من یه ویدیو جداگانه دارم که آدرسش رو این بالا براتون میذارم، لطفا به اون مراجعه بکنید تو کاربرداشو بیشتر یاد بگیرید. خب میگه peuvent ne jamais récupérer de l'expérience. peuvent jamais یعنی هرگز نمیتونن. récupérer یعنی از اون ریکاور بشن، از اون تجربه، یعنی از اون تجربه نمیتونن به اصطلاح از اون برگردن، اون تجربه رو فراموش بکنن. cela peut alors causer و در نتیجه این میتونه باعث بشه des problèmes à la société dans son ensemble، باعث بشه مشکلاتی برای جامعه به وجود بیاد. dans son ensemble، dans son ensemble یعنی به طور کلی، در کل جامعه. peut-être devant nous یعنی شاید
لازم باشه ما chercher à savoir pourquoi les élèves perturbateurs چرا برای اینکه بفهمیم چرا دانش آموزان مشکل دار se comportent mal خوب رفتار نمی کنن avant de les séparer قبل از اینکه اونا رو جدا بکنیم. Les élèves perturbateurs دانش آموزان مشکل دار peuvent être très intelligents ممکنه خیلی باهوش باشن trouver les cours ennuyeux و به نظرشون این درس‌ها ennuyeux باشه یعنی خسته کننده باشه parce que le travail est trop facile برای اینکه اون کار خیلی براشون ساده است. peut-être que یعنی شاید ces étudiants ont besoin de leçons supplémentaires احتیاج داشته باشن به درس‌های تکمیلی plutôt que de leçons séparées به جای اینکه به درس‌های جداگانه نیاز داشته باشن به درس‌های تکمیلی نیاز داشته باشن. ou peut-être que les enseignants یا شاید معلمان ne sont pas inspirants یعنی خیلی بهشون الهام بخش نیستن خیلی بهشون انگیزه نمیدن ce qui entraîne des problèmes de comportement و این باعث مشکلات رفتاری میشه. nous avons donc besoin de meilleurs enseignants یعنی در نتیجه ما نیاز داریم به معلمای بهتر. d'un autre côté از طرف دیگر la plupart des étudiants supportent cette situation اکثر دانش آموزان تحمل میکنن این شرایط رو plutôt que یعنی به جای اینکه de causer des ennuis به جای اینکه باعث دردسر بشن. certaines personnes soutiennent یعنی اینجا soutiennent یعنی که نظرشون اینه بر این عقیدن بعضی افراد بر این عقیدن که nous devons apprendre à souffrir de mauvais enseignants ما باید یاد بگیریم که تحمل بکنیم یا رنج ببریم از دست معلمای بد و des situations ennuyeuses یعنی شرایط خسته کننده et que les élèves qui ne peuvent pas apprendre cette leçon و دانش آموزانی که نمیتونن یاد بگیرن این درس‌ها رو doivent être enseignés séparément باید به اصطلاح جداگانه بهشون آموزش داده بشه یعنی شرایط همینی که هست و اون بچه‌ها باید خودشون رو وفق بدن. و جمله آخر این که donc بنابراین avant de condamner les élèves à une école spéciale قبل از اینکه condamner یعنی محکوم بکنیم این دانش آموزان رو به یک مدرسه خاص nous devons examiner des facteurs ما باید بررسی بکنیم عواملی تلکو از قبیل l'enseignement آموزشمونو car برای اینکه une fois les enfants séparés یعنی وقت اینجا une fois یعنی وقتی که این دانش آموزان این بچه ها جدا سازی بشن il est très peu probable یعنی احتمالش خیلی کمه که qu'il soit ramené که بتونن دوباره برگردن اینجا هم از سوبژانکتیو استفاده کردیم برای فعل être. خب این موضوع رو هم تموم کردیم امیدوارم که این سوال و جواب به درتون بخوره برای امتحان واقعی. اگه سوالی دارین تو قسمت کامنت از من بپرسین و یادتون نره که کانال من رو سابسکرایب بکنید. موفق باشید.